we're looking in this next part of Ephesians on Paul teaching about the relationship between husbands and wives. میخوایم در مورد قسمت بعدی افسوسیان امروز صحبت کنیم که پولس تعلیم میده در مورد روابط بین زن و شوهر. But I think there are lessons that are outside marriage and also how men should treat women. همینطور یه عقیده هم دارن در مورد روابطی خارج از بحث ازدواج بین زن و شوهرها هستش. This passage is very, very helpful, but it is also difficult to understand. این پیام، این متن خیلی خیلی کمک کننده است، ولی خب در این حال سخت هم هست برای فهمیدن، درکش سخته. Some people think that Paul puts men above women. بعضیا فکر میکنن که پولس مردان رو بالاتر از زنان قرار داده. I hope to show you that this is absolutely not true. اما خب بهتون نشون میدیم که این قطعا درست نیست. But before Ali reads the passage for us, let me say three things by way of introduction. خب قبل از اینکه آقا علی زحمت بکشن که آیه ها رو بخونن، قبلش ما 3 تا مسئله رو با هم بحث میکنیم، صحبت میکنیم. The Bible does not put married people above unmarried people. توی کتاب مقدس افراد متأهل رو بالاتر از افراد مجرد قرار نداده. You see, was not married, and the other apostle Peter was married. یکی از افراد که الان اسمش متوجه نشدم مجرد بود، ولی پیتر هم متأهل. So in God's eyes, married people and unmarried people are equal. There's no shame in being single and there's no shame in being married. از دید خدا افراد مجرد و متأهل برابر هستن. هیچ شرمی، خجالتی نداره کسی متأهل باشه یا کسی مجرد باشه. Because with God we can have a full life whatever. چون که با خدا ما یک زندگی کامل رو داریم، حالا چه مجرد چه متأهل. So number 2, it is possible to have a happy and peaceful life between a man and a woman as long as they live. این کاملا امکان داره که یک زندگی شاد و صلح آمیزی بین 2 تا زن و مرد وجود داشته باشه تا زمانی که با هم زندگی میکنن. And the reason is because marriage is God's idea, is not ours, so he can make it work. چون ازدواج کردن از دید خدا یک بحثی، یک مسئله‌ای که خب اون انجام میده و اون میتونه ادارهش کنه. Yeah, my wife who works in a shop, her friends are surprised that we have been married for 35 years and are still happy. Okay, great. خانمشون که توی مغازه کار میکنه، دوستاشون توی مغازه خیلی شوکه شده بودن که خانمشون و آقایتان با هم 35 سال ازدواج کردن و هنوز هم شاد و خوشحالن. Of course, men and women are really quite different and often we don't understand each other. البته که مردان و زنان کاملا با هم دیگه فرق میکنن و بعضی اوقات ما این قضیه رو متوجه نمیشیم. So for example, my wife may have a problem and I have an idea that I will fix her problem and find a solution. برای مثال زنشون یه مشکلی داره و ایشون یه راه حلی برای مشکل خانمشون پیدا میکنن که بتونه حل بشه اون مشکل. But I'm sometimes very surprised she's not interested in my solution. ولی بعضی وقتا خیلی تعجب میکنن که خانمشون اصلا اشتیاقی به شنیدن اون راه حل نداره. Because you see, she doesn't want me to fix the problem, she wants me to understand her. به خاطر اینکه خانمشون نمیخوان، بعضی موقع خانم‌ها نمیخوان که موضوع حل بشه یا مشکل حل بشه، فقط میخوان که درک بشن. Not just my quick advice. نه فقط یه نصیحت سریع و موثر. So marriages can work, but if we meet problems, the first thing is not to walk away, but to talk. ازدواج ها کار میکنن و اولین قدم توی برخورد و رویارویی با مشکلات اینه که فرار نکنیم و عوضش باید صحبت بکنیم. And number 3, marriage is a balance. You know what a balance is? Between two opposites. و
و میدونید ازدواج یه برقراری و حفظ تعادله، برقراری حفظ تعادل بین دو تا مخالف هم. No married couple is the same and everyone is unique. هیچ ازدواج دو نفری شبیه دو نفر دیگه نیست و هر زوجی کاملا ازدواج منحصر به فرد خودشون داره. Sometimes I'm very surprised how couples can work together. بعضی وقتا خیلی تعجب میکنن که چطور زوجها میتونن با هم دیگه کار بکنن. The woman can be very strong like hot chili in good food. خانم ها میتونن خیلی محکم و مقاوم باشن مثل چیلی تند توی یه غذای خیلی خوشمزه. And her husband is like gentle soft yogurt. و شوهر مثل یک ماست خیلی صاف روونیه. نمیدونم چجوری بگم اینو. But if you put them together in the right proportion, in the right balance, it makes very good food. ولی اگر این دوتا قضیه رو، این دوتا چیز رو توی یک نسخه خوب، توی یک مقیاس خوبه با هم دیگه ترکیب کنید، ترکیب خوبی میشه. And sometimes I find that it's the other way around. It's the husband is the chili and the wife is the soft yogurt. بعضی موقع هم میتونه برعکس باشه. آقا میتونه اون چیلی تند باشه و خانم میتونه اون ماست نرم باشه. It's a silly example, but the idea is that nobody should dominate in a relationship. این یک مثال احمقانه بود، ولی خب مسئله اصلی اینه که توی ازدواج هیچ کدوم نباید به اون یکی امر و نهی بکنه. So really we need to balance each other out as men and women. خب در حقیقت ما نیاز داریم که بین این مرد و زن یه تعادلی رو برقرار کنیم. In the book of Genesis, we have the story of how God created woman from man. ما توی کتاب پیدایش یه آیه هایی رو داریم که خدا به ما میگه که چطوری زن رو از مرد آفرید. Which bone did God take from man to make woman? کدوم استخون رو خدا از مرد گرفت تا زن رو بسازه؟ It was his rib, which was next to his heart. استخون دندش بود که نزدیک قلبش. So God did not make woman out of man's head so that she should be above him. پس خدا اینجوری رفتاری درست نکرد زن رو که مثلا یه تیکه از مغز مرد رو برداره که بالاتر از اون باشه. And he didn't take a woman out of his feet so that he should walk over her. یا اینکه یه تیکه از پای مرد رو بکنه و زن رو درست بکنه تا به خاطر این قضیه زن از مرد پایین‌تر باشه. He took woman out of his side so that she would be next to him, equal with him. یه تیکه از استخون بغل مرد رو خدا کند و زن رو درست کرد تا به این معنی که زن باید کنار مرد باشه، بغلش باشه. He took her from under his arm that he should protect her. اون رو از زیر بغل مرد گرفت برای اینکه بتونه حمایتش بکنه. So look, really God takes men and women from a woman next to his heart so he can love her. بنابراین خدا از استخونی که کنار قلب مرد بود زن رو ساخت تا بتونه عاشقش باشه. So really in a marriage, a man needs his wife and a wife needs the husband. پس حقیقتا توی ازدواج مرد به زنش نیاز داره و زن هم به مردش نیاز داره. And so together they are whole, they're one. تا اینکه ترکیب اون دوتا یک بشه، اون دو نفر به یک تبدیل بشن. Now maybe we could get Ali to read the passage of the Bible for us. الان اگه آقا علی لطف کنن اون آیه ها و پیام های توی افسوسیان رو برای ما بخونن. درود از همگی بخیر. درود. به حرمت مسیح تسلیم یکدیگر باشید. ای زنان تسلیم شوهران خود باشید همان گونه که تسلیم خداوند هستید. زیرا شوهر سر زن است
چنانچه مسیح نیز سر کلیسا و بدن خیش و نجات دهنده آن است. پس همان گونه که کلیسا تسلیم مسیح است، زنان نیز باید در هر امری تسلیم شوهران خود باشند. ای شوهران، زنان خود را محبت کنید، آنگونه که مسیح نیز کلیسا را محبت کرد و جان خیش را فدای آن نمود. Amen. Thank you. So here we have, really in this passage, Paul gives two instructions. ما توی این متن آیه 2 تا ساختار داریم. Wives, be subject to your husbands. زنان موضوع مردان هستند. I don't know in Farsi what this word is in verse 21 and 22. Wives, be subject, come under, be your husbands. It's in that verse. I don't know what the Farsi word is. فرمانده. Is it farmande? Yes. Oh, okay. فرمانده exactly means come under. Come on, okay. Right. Now look, very good. Farmande. Now look, this is a strange word which I think we can not understand properly. این یک کلمه عجیب و غریبه که شاید بعضی موقع ما نتونیم اون رو کامل و به طور واضح متوجهش بشیم. Farmande. Yes. You see, before he talks to wives, Paul is actually saying to everybody in verse 21, to the church, to every Christian, farmande, come under each other. خب همونطور که توی آیه 21 خوندیم که پولس میگه که همه باید مطیع کلیسا باشن، همونطور که عیسی فرمانده همه کلیساها. Because this is the way we can honor Christ. به خاطر اینکه این تنها راهی که ما میتونیم به مسیح افتخار کنیم. Now look, this does not mean that we become slaves under somebody's control. اینو بدونید که این به این معنی نیست که ما برده میشیم یا تحت کنترل کسی میشیم. It simply means that we should think more high of somebody else than of ourselves, and we should support them. این به این معنیه که ما باید در مورد یک نفر دیگه که از ما بهتر میدونه در موردش فکر کنیم و حمایتش کنیم و اونو حمایت کنیم. And this is the same word that Paul uses for the wife. و این همون کلمه مشابه رو پولس هم استفاده کرده برای زنان. Now, it's very important we know this does not mean that the wife agrees with everything that husband says. خب اینا هم بدونید که این متن آیه این معنی رو نمیده که زنها باید همه دستورات مرد رو اجرا بکنن. I can tell you my wife doesn't. میتونم بهتون بگم که زن من انجام نمیده. And it doesn't mean that the man is always right. و این به این معنی نیست که مرد همیشه داره درست میگه. And the last thing it does certainly not mean و آخرین چیزی که قطعا هم اون معنی رو نمیده that women generally should do what men say. زنها عموماً باید کاری رو انجام بدن که مرد میگه. It really means that Paul is saying a wife should adapt herself to her husband. Adapt. همونطور که پولس میگه به این معنیه که زن باید خودش رو وقف شوهرش بکنه. Last week, a very good lady, a wife of a Christian preacher, said to me, I like the word adapt. هفته پیش یکی از خانم‌های یکی از دوستانشون بهشون گفته بود که من از کلمه وقف شدن خوشم میاد. I've been trying to adapt to my husband for 35 years or 50 years. من خودم رو وقف شوهرم کردم یا همسرم کردم به مدت 35 سال یا 50 سال. I'll give you an example. Adapt means to fit in like two hands like this, so that you are together. adapt به این معنیه که شما دوتا با هم دیگه مچ میشید، چفت میشید درون هم و با هم هستید همیشه. It means that the woman, the wife, doesn't say, she doesn't pull apart.
she doesn't pull apart and say, I don't need you. این به این معنیه که مثلا زن نمیگه که من خودش رو بکشه بیرون و بگه که مثلا من به تو نیاز ندارم. She didn't say, I'm so independent, I don't need your protection, I don't need your care. به این معنی نیست که بگه من خیلی مستقل هستم، حمایت تو رو نمیخوام و توجه تو رو نمیخوام. Paul is saying the woman recognizes she needs her man and will support him even when he makes mistakes. پولس میگه که زن به حمایت یک مرد احتیاج داره و همچنین اون رو حمایت میکنه حتی وقتی که داره اشتباه هم میکنه. And in her mind, she makes a choice. I'll be prepared to be guided by him and to be cared for by him. توی ذهنم اینطوریه که من آماده دارم میشم که توسط اون هدایت بشم و کمکش بکنم. So really, a woman may say, she looks at her husband and said, God has given me this man and I will honor him. خب این احتمال هم هست که یه زن به شوهرش نگاه بکنه و بگه خدا این مرد رو به من داد و من بهش افتخار میکنم. Paul says, he is my head, not to push me down, but he is my head like Jesus is head of his church. همونطور که پولس میگه اینه که اون سر منه، نه اینکه بخواد منو فشار بده پایین، بلکه همونطور که عیسی سر کلیسا بود اون هم سر من. And in verse 23, the Bible tells us exactly how Jesus is head of the church. و توی آیه 23 کتاب مقدس دقیقاً به ما میگه که عیسی چطور سر کلیسا بود. He is our savior. اون نجات دهنده ماست. And to save means to make healthy. و نجات دادن به این معنیه که شما رو سلامت نگه داره. When he saved me, when I was weak, he made me strong. وقتی اون من رو نجات میده، همین کار باعث میشه که من قوی بشم. When I am broken, he mends me, he makes me whole. وقتی که من ضعیف میشم، اون بهم امید میده. And when I have no future, he gives me a future. و وقتی که هیچ آینده‌ای ندارم، او بهم یه آینده میده. And that is how a husband should be to his wife. و این دقیقاً همون روشیه که یک مرد، یک شوهر باید برای همسرش باشه. When you look at this passage as I did, I'm interested that Paul says much more to men, to me and to you men, than he does to the women. وقتی که به این آیه ها نگاه میکنید میبینید که پولس بیشتر در مورد مردان، یعنی من و شما بقیه مردان، بیشتر صحبت میکنه. Maybe it's because men are slower to learn. I don't know. شاید به خاطر این باشه که مردها بیشتر مطیع یادگیری هستن، بیشتر دوست دارن یاد بگیرن. But certainly it is because Paul wants to break down the wrong idea of what it means to be a true man. ولی قطعا دلیل اصلیش اینه که پولس میخواسته اون تفکر اشتباهی رو که اون زمان بوده در مورد مردان از بین ببره و در هم بشکنه. A true man is not someone who uses his power to show how strong he is. یه مرد واقعی کسی نیست که قدرت خودش رو نشون بده تا به همه نشون بده که چه مرد قوی هستش. A true man is only strong if he takes responsibility for the person he loves. یک مرد واقعی کسیه که خیلی قدرتمنده که بتونه مسئولیت یک شخص دیگه‌ای که عاشقش هست رو قبول کنه. And a true man is only really strong if he can be gentle. و یک مرد واقعی زمانی خیلی قویه که خیلی جنتلمن باشه. And a true man must love in a very special way. و یک مرد واقعی باید عشق بورزه توی یک روش ویژه منحصر. Yeah, so we men must learn in a very special way to love. ما مردا باید توی یک روش‌های خیلی مشخصی چیزهایی رو یاد بگیریم.
And in this passage, Paul puts Jesus Christ as the model man. و توی این آیه پولس عیسی رو به عنوان یک مرد نمونه و الگو معرفی میکنه. And I just want to show you 3 ways that Jesus loved his church. و الان من میخوام به شما 3 تا راه رو نشون بدم که نشون داد عیسی عاشق کلیساشه. And the first is that he gave himself for the church. اولیش اینه که اون خودش رو فدای کلیسا کرد. So Jesus didn't give us a gift. Here's a gift. It cost me money. You can have it. اون خودش رو هدیه نکرد و تقدیم نکرد. هدیه جاهای دیگه شما میتونید پول بدید و اون رو بخرید. He gave himself. اون خودش رو فدا کرد. In a way, he's saying, I don't mind what happens to me. I will even die for you. برای همینه که میگه مثلا برام مهم نیست و اهمیتی نمیدم که چه بلایی سر من میاد، ولی من خودم رو فدای شما میکنم. I love her so much. I love you so much. Your people, my church. I'd do anything for you. میگه که من عاشق شما هستم، مردم من، کلیسای من هر کاری برای شما انجام میدم. Now, this is a lesson for me as a man and for you as men. و این یه درسیه برای من به عنوان یک مرد و برای شما به عنوان مرد. You can't buy a woman's love with money. شما نمیتونید عشق زنان رو با پول بخرید. And we must give them more than our promises and more than our words. We must give them ourselves. و ما باید خیلی بیشتر از قول‌هایی که دادیم و خیلی بیشتر از کلماتی که بیان کردیم به خانم‌ها خودمون رو فدای خانم‌ها بکنیم. And the second way that Christ loved the church is he washed the church with his words. و دومین چیز اینه که عیسی کلیسا رو با کلمات خودش شست. When I wash, I take away the dirt. I feel clean. I feel fresh. وقتی که من خودم رو میشورم و کثیفی‌ها رو از رو بدنم برمی‌دارم، احساس پاک بودن و تازه بودن بهم دست میده. And Paul says that Jesus' message, Jesus' words did that to us. و پولس میگه که عیسی یک پیام بود، یک پیغام بود که به سمت ما اومد، برای ما اومد. I'll tell you a confession. Some years ago, I said something to my wife and she walked out of the house and didn't come back for over an hour. میخوان یه اعترافی رو بکنن. چند سال پیش یه چیزی رو به خانمشون گفتن و خانمشون خونه رو ترک کرد و برای چندین ساعت برنگشت. I think I hurt her quite deeply. احساس کردن اون لحظه که خیلی خانمشون رو عمیقاً رنجوندن. So a few days ago, I asked her what I said. چند روز پیش من ازشون پرسیدم که اون موقع چی گفتم. She didn't want to tell me because she said it is past and it's forgiven. نمیخواست بهشون بگه چون میگه که اون برای گذشته است و بخشیده شده و تموم شده. This shows me that my words to my wife, men's words to women, can hurt or they can build up, strengthen. این به من نشون میده که کلمات و سخنان مردها نسبت به زنان میتونه این رابطه رو بالاتر ببره یا میتونه نابودش کنه و در هم بشکنتش. So which one are you doing as a man? کدومش رو شما به عنوان یک مرد دارید انجام میدید؟ And the third thing that Paul says here is that Christ makes the church shine beautiful, like light. و سومین چیزی که پولس در این باره میگه اینه که عیسی کلیسا رو روشن کرده، اونو زیبا کرد، بهش روشنایی داد. Yeah. So really he's saying, I want my bride to be beautiful. و همین خاطر که عیسی میگه که من روشناییمو میدم که این خوشگل زیبا بشه. I think this is a big responsibility for us men and for our husbands to make their women feel they're special. بنابراین من فکر میکنم که این یک وظیفه خیلی خاص و سختیه برای ما مردها که بتونیم این حس رو به خانم‌ها بدیم که اونها مخصوص و ویژه هستن.
I think one of the reasons that some marriages have problems is that both men and women, they look at the faults and not the good things. به نظرشون دلیل اینکه بعضی از ازدواج‌ها توشون یه مشکلاتی به وجود میاد اینه که هر دوی اونها چه مرد چه زن به خطاها و اشتباهات نگاه میکنن نه به چیزهای خوب. And it's obvious. If Jesus did that with me, I would be lost. و اینم خیلی طبیعی. اگر عیسی هم در مورد من همین کارو میکرد من هم گم میشدم. And my responsibility as a husband is to bring out the best in my wife. وظیفه من به عنوان شوهر اینه که از درون همسر خودم بهترین رو بیرون بیارم. To make her shine. تا باعث درخششش بشه. Okay, I think I've said enough. There's one small reading left, which I think Ali can read us. یه آیه خیلی کوچیکی مونده که اگر آقا علی هم زحمت بکشه اون رو هم بخونه ممنون. از این رو مرد پدر و مادر خود را ترک گفته به زن خویش خواهد پیوست و آن دو یک تن خواهند شد. این راز بس عظیم است، اما من درباره مسیح و کلیسا سخن میگویم. باری هر یک از شما نیز باید زن خود را همچون خویشتن محبت کند و زن باید شوهر خویش را حرمت دهد. Thank you. Amen. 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 Thank you, Tom.